تا کی به تمنای وصال تو یگانه. اشکم شود از هر مژه چون سیل روانه. خواهد به سر آید شب هجران تو یا نه، ای تیر غمت را دل و شاه نشانه. جمعی به تو مشغول و تو قایم ز میانه. رفتم به در صومعه عابد و زاهد، دیدم همه را پیش رخت راکع و ساجد. در میکده رهبانم و در صومعه عابد، گه معتکف دیرم و گه ساکن مسجد. یعنی که تو را می طلبم خانه به خانه. روزی که برفتند حریفان پی هر کار، زاهد سوی مسجد شد و من جانب خمار. من یار طلب کردم و جلوه گه یار، حاجی به ره کعبه و من طالب دیدار. او خانه همی جوید و من صاحب خانه. هر در که زنم صاحب آن خانه تویی تو، هر جا که روم پرتو کاشانه تویی تو. در میکده و دیر که جانان تویی تو، مقصود من از کعبه و بتخانه تویی تو. مقصود تویی کعبه و بتخانه بهانه. بلبل به چمن زنگل رخسار نشاندی، پروانه در آتش شد و اسرار عیان دید. عارف صفت روی تو در پیر و جوان دید، یعنی همه جا عکس رخ یار توان دید. دیوانه منم من که روم خانه به خانه. عاقل به قوانین خرد راه تو گوید، دیوانه برون از همه آیین تو جوید. تا غنچه بشکفته این باغ که بوید، هر کس به زبانی صفت حمد تو گوید. بلبل به غزل خوانی و قمری به ترانه. بیچاره بهایی که دلش زار غم توست، هرچند که عاصیست ز خیل و خدم توست. امید وی از عاطفت دم به دم توست، تقصیر خیالی به امید کرم توست. یعنی که گنه را به از این نیست بهانه.